हेलो सलाम अलैकुम दोस्ता सुबह तमाम शुभ बखैर यमरोज बाजम तरीक पुरसलम जीरोज एगो आगाई मुगुफ की कैमरे को साफ कदा बस प्रोग्राम को जीरोज कम गातर बुत कराची अब हवा नम गदर दरा सुबह तमाम फजारा नम मिगरा अज खातिर कमक फिजा चलता अस्ते कि हवा गर्म तरफ बस ये नमी था मिशा या खुश्क मिशा इमरोज में खासम از درباری محمود غزنوی بلدشم نقل کنم یک نقل منو مگر او قدر ریزه بود بس یک نقل دیگه منو مگه دربار پر از نفر بود هر کس یک گبر مگو دیگو کس نگی نورده بود برای محمود غزنوی سودایی یعنی شده دو یکو کس مختلف قصه ها راورده بود یک آدم یک دنه کوگ آورده بود مگه یگو نفر دربار محمود غزنوی رو گفت که اینمی آدم یک دنه کوگ آورده سودایی محمود گفت که بیارو کوگ رو تو خانم کوگ را آورده تو خد که این کوگ لنگه گفت که این کوگ ده چنده گفتی بسیار گران گفت کوگ را محمود غزنوی گفت این گران چرا یک است خانه باز ایلک یک دفعه گفت تو خد که یک پای داره گفتی خو اول خو سر یک پای خسته دویمی بسیار قدر گرانه گفتی خوبی چیز توی را ورده یک از گران بای منی خونده کوگ گفتی بسیار خوشلحانه این بیخی خوبصورت آواز داره یک کس خوب میخوانه که یک دفعه سر منبر بال شد دیگه وقتی د خاندو شد کلی مردم را گرگوشه خوشم منه کلی دیگه گفتی رو مردم بلده شکار استعمال منه ایری که د یگو جای جنگل ببری یا د یگو جای کو ایره اله ایرونجی بیلی ای از بس که قدر خوب میخوانه گرد گوشه زی دام دی دیگه تمام قومای خو جمع کده کوی منه ده پیش کو کلی گرد دام گرفتار منه گفت کتا فایده زی امیه یہ آواز خوبصورت ہے بسیار خوب میخوانه د آواز خوبصورت دی بازی خورده تمام قوم چې گوشش جمع مشه و اونا تمام شکار مشه نگه ای بلده شکار خوبه محمود غزنوی امورا خرید او فورا حضرت وزیر کو ایک چاقو گرفت امورا حلال کرده پرتاو کرد این تمام دربار حیران شد گفت محمود غزنوی گفت پادشاه صاحبی چیکار کردی یک قص گران کوگ را خریدی وز گرفتی و گردون چی زدی گفت گردون از خاطر زدم که یک خوب یک پای خسته بود دویمی تمام قومی خوردگیر میداد د خاندوی خو بازی میداد می ورد پورا قوم خورا گرفتار دلجی کده غلام دیگه تیار کرد تزی خاطر مایره حلال کردم یک دفعه دیگه مقابل دربار پر بود محمود غزنوی مقابل پرنده مرنده و حیوانات قدر شوق داشت اسب خوب نگاه میکرد طوطی خوب نگاه میکرد باز خوب نگاه میکرد همینطور کوگ موگ خوب نگاه میکرد همجو خمرتکار می کوگ خوشل خان را وردد پیشینه بیخ رهی بلی سودا کنه مگه این دفعه یک مرتکه دو دانه باز آورده بود این باز را محمود غزنوی که تو خدم که پیش خوش شما گفتی تربیت شده یا مقصد
शिकार में कारम बल्दी अदम बना व सर खुशनुमा है दिगा मोर और पस में अब चंद देर की एक जाई निगाह की बस मोर और पस में खूब ये आदम महमूद गजनवी में अर्दू बाज अजगिर से खरीद बाज के खरीद बस तावील हमकसकत की अभी बाज निगाह बना अजना पढ़ाई दरबार अब दूसरे माह तेर शुद तो बच्चा बाज कसर या द शाही महल मख्तश ده نشته گفتان باچا صاحب هم یک دنه زی خو پر میکشه مورا مایا دیگه هم یک دنه زی د من جای خوششته همو از جای خو شورید نمخره باچا وزیرای خورتوش کد گفت ولا گفت یگو نفر پیدا کن که بایم دیگه باز کی د بلې شاخ ششته هیچ بال نمشه امور جای با مجبور کنه که مو امور علاج کنه مجاهد بدلی کنه جای شور بکره گوره بر بکشه مثل دیگه باز علی گوره بایا ایده یک جای پټ کده بنده گفتی نه رقم رقم آدمای که پرنده نگاه منه گفت رقم رقم آدما را ورد اینجی هر کار کردی نشد محمود خبر شد که ولی ایده رو نمیشه بس درباریای خور گفت چې مو یک آدم پیدا کن که او د جنگل زیاد شوق داشته باشه پرنده جنگلی رو سنبال کرده باشه د جنگل زیاد وقت کو تیر کرده باشه اینا هم گفت یک آدم رو پیدا کرد که او د جنگل قدر وقت تیر کرده بود مزور آورد صبح شد چون که محمود غزنوی د تشویش بود دیگه پیشله دفعه پرنده از ویش کار نموشد جای خیلی نمکد صبحش پرسان کرد که چیز کار شدی گو را پیدا کردی نکردی گفت ای صاحب گفت آسان بود اور ما رایش پیدا کردی گفت چطور آسان بودی قصد کلو نه فرار ما کوئی قدم یک شی علاج نتنست تو چطور مگه آسان بود گفت ما هم شاخله رو منطی کردم بریم دو شاخله کی همی باز ششتت بال نموشد همون شاخله رو ما منطی کردم اینالی مو که در یک جای پت کردم مندی بس مندی ترقی چی خاطر نمونی که از جای خود شور نمخری خود خور شور نمیدی دمو جای که بنده عادت که ده هم اختش ده همون شور نمخری مردما جای خود تغییر میده مردما طریقه زندگی خود تغییر میده مردما طریقه کاروبار کو بدلی منا مردما طریقه گفتگوی کو بدلی منا مردما د بین کو تغییر میره خصوصا مو هم یک جای پټ کده منده 150 سال مشه 150 سال مشه که مو حرکت ایج نمونی فقط خود خوربازی ده دکلمه را قدر یاد گرفته سخنرانی الفاظ یې نقص کټه زیاد کوشش نه بوږي یو الفاظ بکی د دان مجای نمشه آیت قرآن مستا کی مگا ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم تا کی عمل تغییر نہ کړه نتیجه تغییر نه منا تا کی یک جای پټ کده بندې د یو جای نه مرسي از جای خو بال شي کی یو جای بیرسن نه مو جای خو بال نمشي مو کسته عمل مو مگینا عمله مو تمام توجه مو بلی سیالدریه تمام توجه مو بلی خانه مجلله تمام توجه مو بلی موټر لوکسه تمام توجه مو بلی مهمانیه تمام توجه مو بلی عرشیه بلی شوافه یک دیخ نشو بدی بچه کاکای خو بچه خالی خو خانواری خور نشو بدی دیگه کار مو نداره ما بسیار قصه گاه بود 20-30 سال پیش
دیگه یک دانه دکان موتورسیکل بود در برو در بازار ما در مینی مارکت بودم همونجا بیگا بیگا خب یک چند هزار نزدیک بودی دیگه بیگا در یکو بانی چای یک جای مشتک لازار نقل مکرد قسم کرد مرا بیگا کوی مکرد ما رفتم گفته 5 دقیقه میشه چای تیار میشه همینجا شیشتم که یک بچه موتورسیکل خریده نو موتورسیکل 125 خد دیگه خب مگه زوی نه که در خانه رفتی شرم از دوی شم گب یا زوی دیگه دکونی تمام مرز میلگا تو دمی اسنا دار راستی بریم زنگ ما دیگه مشتری دان دکانم هم داد ما برو مشتری دان درگاه همی دو بچه که نو موتورسیکل خریده همی گب رزد خب ما رفتم خوب مشتری بود خوب سودا خرید از ما دیگه بسیار فایده بود 17 پیکیج میخریم در 100 روپये پول که سودا میکرد نمیکس فایده را 5 برابر 5.5 برابر هیچ کس نمیکس فایده نمیکرد کاری شوق بود کاری مجبوری نبود دیگه خلاصه واپس آمدم واپس که آمدم که گوتیار مو چای را خورده دیگه چای بلده سو دم کرده بیشی ما شیشتم که نه دیگه چای دم کنه دیگه مشتری هم داد دیگه گراگ هم داد درو موتورسیکل نسی گفتم یار مو بچه کی بود پیشتر که موتورسیکل خرید گفت نه که موتورسیکل من ولی در با یک موتورسیکل گفت تمام مرز می لگا گفت چوب کو دیس کن گفت چوب کو این نه که هم ده انزنا مرز لگی ده اینا شم هم ده بلده موتورسیکل خریدو اینا شی موتورسیکل دو ماه پیش خریده نو فول تبال نمبر پلیٹ هم رسده دا خاری ازوا گفت مینا کیا گفت نه بچه ماما و بچه امه ده اولی زندگی منن ویش کی موتورسیکل خریده برده فینال یه مترکی من کاف گفته که مرز لگی ده روتین ده جنایش مرز لگی ده اینا نام ده موتورسیکل که دو ماه پیش خریده بود تبال نمبر پلیٹ هم نزده بود گفت نور د ارزان قیمت سودا ندارو سر میدیا یک دنه دیگه خریده مبره دیگه مو اگر تا کی دیمزی سال دریا مبتلا بشی تا کی هم حرکتای گینه خورای ترک نکده تا کی مو اعمال کونه خود ترک نکده و نو عمل نکده عمل متا کی تغییر نکده مو دمی سخنرانه خو الفاظ کی تر بگی مو میتر د خانه او د قالین او د پرده او د کاسه او پیله د موټر اگر سیال دری کنی دیگه مو زندگی مو تغییر نه مو اگر میں خواهی زندگی مو تغییر کنه باید عمل مو تغییر کنه مو باید چور دی مو د خوردو و خاوکدو مختش دی دیگه اگر واضح بگم مو خوردو و خاوکدو را وضو بسیار بد گفه ما وش کدم دیگه خو ما تا که عمل تغییر نکده تا که کردار تغییر نکده نتیجه تغییر نه د دعای جاره تغییر نه دعا کنجگیش دوا یا باید اول عمل کو تغییر بدیم بعد از تغییر عمل باز پیش خداوند عالم جاری کنیم که کارای برای نتیجه خوب کنه دیگه اول نه درس همی بود که هر کس بسیار د خوشالهانی مردم خو گلگوشه خوشم منا آواز خوشنمایی داره خاندوی خوشنمایی داره و اوره و مبره قوم خوره د چنگ دیگاه میگه و هم باید وجود شي نباشه دیگه توکل شي به خدا این تر اوقات دیگه اگر ممکنه از عمل از خودون مو عمل کو تغییر بدی ممکنه نتیجه زندگی مو هم تغییر کنه سلامت باشه